از دیدگاه طب چینی و طب سوجوک شما در هر روزی از سال به دنیا اومده باشین انرژی بدنتون با کسی که در روز دیگه‌ای در همون سال به دنیا اومده متفاوته. حالا میخوام توی این ویدیو کاملا به زبون ساده بهتون آموزش بدم که در هر روزی که به دنیا اومدین به چه ترتیبی میتونین انرژی بدنتون رو محاسبه کنین. به نام خدا، سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک. در خدمتتون هستم با یک ویدیوی دیگه در رابطه با سوجوک تراپی. دوستان عزیز، توی ویدیوی قبلی من در مورد انرژی های اصلی تاریخ تولد باهاتون صحبت کردم. حتما باید اون ویدیو رو دیده باشین تا اینکه این ویدیو رو متوجه بشین. اگر که هنوز ندیدین، من لینکش رو این بالا براتون میذارم، برین اول اون ویدیو رو ببینین، بعدش بیاین این ویدیو رو ببینین تا اینکه متوجه بشین دقیقاً من دارم در مورد چی صحبت میکنم باهاتون. همینطور که یادتون هست توی ویدیوی قبلی من در مورد انرژی سال تولد باهاتون صحبت کردم. ولی حالا افرادی که توی یک سال به دنیا میان، درسته که همشون ممکنه انرژی اصلیشون با هم مشترک باشه و در یک ارگان با هم مشترک قوی باشن یا اینکه ضعیف باشن، ولی همون ضعیف و قوی بودن شما میتونیم مشخص کنیم که از چه جنسی هستش. ما یه تقسیم بندی دیگه ای توی انرژی های مطرح شده توی سوجوک داریم که بر اساس ماه و روز تولده که الان خدمتتون میگم به چه ترتیبیه. اگه یادتون باشه توی ویدیوی قبلی من وقتی میخواستم انرژی سالها رو مشخص کنم بهتون گفتم از چرخ انرژی استفاده میکنیم، یعنی انرژی داغی توی اون چرخه حساب نمیشد. ولی الان وقتی که میخوایم در مورد ماه و روز تولد تصمیم بگیریم لازمه که شما انرژی داغی رو محاسبه کنید و در حقیقت از چرخه 6 انرژی ما استفاده میکنیم. حالا به چه ترتیبی از این چرخه استفاده میکنیم؟ توی سری پیش بهتون گفتم که شما وقتی که انرژی اصلی رو میخواین مشخص بکنین تا 15 بهمن در نظر میگیرین، یعنی وقتی که یه نفر 15 بهمن گذشت، یعنی توی اسفند به دنیا اومد یا توی اواخر بهمن به دنیا اومده بود، شما دیگه میارینش توی سال آینده. یعنی مثلا اگر 16 بهمن سال 1352 بود، باید دیگه حساب کنین که ایشون متولد 1353 است. یعنی انرژی اصلی بدنش رو دیگه کلیه نگیرین، بگیرین کیسه صفرا. حالا از همون روز 15 ما شروع میکنیم 2 ماه. یعنی از 15 بهمن تا 15 فروردین اگر کسی باشه میگیم که انرژی فرعی بدنش باده، از باد شروع میشه. اگر از 15 فروردین تا 15 خرداد به دنیا اومده باشه میگیم انرژی فرعی بدنش گرماست. اگر از 15 خرداد تا 15 مرداد به دنیا اومده باشه انرژی فرعی بدنش داغی هستش. اگر از 15 مرداد تا 15 مهر به دنیا اومده باشه انرژی فرعی بدنش رطوبت هست. در صورتی که از 15 مهر تا 15 آذر به دنیا اومده باشه انرژی فرعی بدنش خشکیه. در صورتی که از 15 آذر تا 15 بهمن به دنیا اومده باشه انرژی فرعی بدنش سرماست. حالا اینا به چه درد ما میخوره؟ شما فرض کنین که یه نفر تاریخ تولدش فرض کنین که مثلا 2 آذر 1351 باشه. ما میایم میگیم که این شخص توی سال 51 به دنیا اومده، بنابراین انرژی اصلی بدنش مثانه است. این تا اینجا. حالا میگیم که این 2 آذر به دنیا اومده. میایم توی این چرخه‌ای که الان نشونتون میدم میایم پیدا میکنیم که 2 آذر مربوط به کدوم یکی از انرژی ها میشه، یعنی انرژی فرعی بدنش کدومه. اگر کسی در 2 آذر به دنیا اومده باشه انرژی فرعی بدنش خشکیه، چون که ما داریم میگیم از 15 مهر تا 15 آذر میشه انرژی خشکی. پس بنابراین این شخص انرژی فرعی بدنش خشکیه، انرژی اصلی بدنش سرما، انرژی فرعی بدن خشکی. حالا چه اثری توی تشخیص داره این ماجرا؟ شما اینجوری در نظر بگیرین که مثانه این فرد
چون که تحت تاثیر انرژی خشکی هستش، انرژی فرعی خشکی هست، بنابراین در بیشتر موارد مثانه‌اش دچار خشکی هست و اگر بیماری در بدنش ایجاد بشه میتونه به دلیل وجود داشتن انرژی خشکی در مثانه‌اش باشه. این یکی از مواردی هستش که میتونه به شما کمک کنه توی تشخیص بیماری. حالا به همین ترتیب تمام اون انرژی هایی که من توی ویدیوی قبلی به شما گفتم که همجهت میشن با انرژی اصلی شما، میتونه به خاطر خشکی مشکل پیدا کرده باشه. یعنی شما اولین حدسی که توی ارگانهای بدن این شخص میزنین اینه که به خاطر زیادی یا کمی انرژی خشکی در بدنش بیماری خاصی براش تولید شده باشه. یه مثال دیگه میزنم برای اینکه انرژی فرعی براتون بیشتر مشخص شده باشه. فرض کن یه نفر تاریخ تولدش اول مرداد 1386 هستش. ما میخوایم اینو مشخص کنیم که انرژی فرعی و انرژی اصلیش بشه ترتیبیه. اول که به خاطر اینکه متولد سال 1386 قراره که قلبش قوی ترین ارگان بدنش باشه. حالا قلبش که قوی ترین ارگان بدنش هست، اول مرداد هم به دنیا اومده. ما توی این چرخه 6 انرژی اگر در نظر بگیریم قرار شد که از 15 خرداد تا 15 مرداد مربوط به انرژی داغی باشه. پس بنابراین قلبش دچار داغی هستش، یعنی انرژی داغی در قلبش زیاده و اگر مشکلی براش پیش بیاد در اثر داغی در قلبشه و شما میتونین با کم کردن داغی در قلبش مشکلش رو برطرف بکنین. این شخص ارگانهای قویش، اون چیزایی که مشخص کردیم گفتیم ارگانهای قوی بدنشه، تحت تاثیر انرژی داغیه، ولی ارگانهای ضعیفش تحت تاثیر انرژی مقابلش یعنی انرژی سردیه. خیلی راحت ما میتونیم از این ایده استفاده بکنیم برای تحلیل کردن وضعیت جسمی و روحی شخص. من توی ویدیوی بعدی حتما بهتون توضیح میدم که چجوری حالا میتونین از اینا یه تحلیل خوبی داشته باشین که هم از لحاظ روحی روانی طرف رو بسنجین، هم از لحاظ سیستم بدنش بدونین که در چه وضعیتی قرار داره. یه مثال دیگه خدمتتون میزنم که ماجرا بیشتر براتون جا بیفته. فرض کنین یه نفر رو در نظر بگیریم که متولد 20 بهمن 1374. این ببینیم چجوری تحلیل میشه. اول از همه قبل از اینکه خودم تحلیل رو بگم شما یه مقداری روش فکر بکنین. توی این مدت که فکر میکنین لایک کنین ویدیوی منو. اگر هم تا حالا سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنین تا اینکه من مطالب جالبتری که خدمتتون میگم و از دست ندین و یک کامنت هم برام بنویسین که ببینید تونستین تاریخ تولد خودتون رو تحلیل بکنین یا نه. کلا ویدیو رو میتونین پاس کنین، تحلیل روی تاریخ تولد خودتون انجام بدین، اون زیر بر من بنویسین که من ببینم درست تحلیل کردین یا نه. حالا من برای اینکه مشخص بشه این کسی که الان بهتون گفتم 20 بهمن 1374 رو براتون یه بار تحلیل میکنم. اول از همه 20 بهمن به دنیا اومده. قرارمون این بود که از 15 بهمن به بعد مربوط بشه به سال آینده. این چون 20 بهمن به دنیا اومده پس بنابراین تاریخ تولد شما 75 در نظر میگیریم. عدد 5 مربوط هست به روده باریک یا روده کوچیک و روده کوچیکش قویه. انرژی قلبش ضعیفه ولی انرژی روده کوچیکش قویه. حالا ما میخوایم مشخص کنیم که اگر روده کوچیک قوی داره از چه جنسی هستش. میایم توی چرخه تاریخ تولد نگاه میکنیم، توی همین چرخه 6 انرژی که خدمتتون گفتن نگاه میکنیم، میبینیم که 15 بهمن تا 15 فروردین رو بهتون گفتیم که مربوط به انرژی باده. بنابراین روده کوچک این شخص دارای زیادتی باد گاهی اوقات میتونه باشه و خیلی از مشکلاتی که توی بدنش ایجاد میشه ممکنه در اثر افزایش باد در روده کوچیک این شخص باشه که این وضعیت میتونه روی ارگانهای دیگه اثر بذاره. حالا قلبش دچار چیه؟ قلبش دچار روبروی باد میشه رطوبت. قلبش خیلی دچار رطوبت ممکنه بشه. خب من مواردی رو براتون مثال زدم، فکر میکنم که تا حد زیادی براتون جا افتاده باشه. بازم باید اینو تمرین کنین روی
تاریخ تولد خودتون و اطرافیانتون این ماجرا رو بررسی کنین. اگر که اشکالی داشتین توی کامنت حتما از من بپرسین. در ضمن میتونید توی کامیونیتی هم یه پستی میذارم در این رابطه که اگر کسی خواست میتونه توی کامیونیتی بنویسه تحلیلی که کرده یا اشکالی که داره که من بتونم تا جلسه بعدی که میخوام خدمتتون تحلیل بیشتری در این رابطه براتون آموزش بدم بخونم و بهتون جواب بدم. خیلی ممنون از توجهتون. امیدوارم تا جلسه بعدی همگی سلامت و موفق باشید. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.